دوستان و علاقمندان تاریخ ایران سلام. امیدواریم که حالتون خوب باشه و تا اینجا روز خوبی را گذرونده باشید. من اشکان کریمی هستم و در این ویدیو قرار ابتدا درباره سالهای پایانی حکومت هخامنشی و اتفاقاتی که منجر به سقوط این امپراتوری باستانی و باشکوه ایران شد صحبت کنیم و بعد هم در مورد ابهامات اخیر پیرامون وجود یا عدم وجود اسکندر یا ایرانی یا مقدونیه بودن این شخص و آریابرزن صحبت خواهیم کرد. اما قبل از اینکه ادامه ویدیو رو تماشا کنید، من یه درخواستی ازتون داشتم. اگر دوست داشتید میتونید این کانال رو سابسکرایب کنید. ما هر هفته سعی میکنیم یک ویدیو در مورد تاریخ ایران آپلود کنیم و تاریخ ایران رو از گذشته تا امروز به صورت سریالی با شما به اشتراک بذاریم. پس اگر به تاریخ علاقه‌مندید و هنوز تو کانال ما سابسکرایب نکردید، یادتون نره دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا هر وقت ویدیوی آپلود کردیم اولین نفر مطلع بشید و تشریف بیارید و ویدیو رو تماشا کنید. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم، بریم سراغ ادامه ویدیو. در ویدیوی قبل رسیدیم به اینجا که در سال 358 قبل از میلاد اردشیر دوم دهمین پادشاه هخامنشی درگذشت و پسرش اردشیر سوم به تخت نشست. در همون ابتدای سلطنت اردشیر با شورش کادوسیان در گیلان مواجه شده بود. به علاوه شورش مصر که 50 سال قبل در زمان اردشیر دوم رخ داده بود و اردشیر دوم در سرکوب این شورش ناکام بود، باعث طغیان و شورش‌های جدیدی در فنیقیه و قبرس شده بود. در نتیجه اردشیر برای جلوگیری از شروع شورش‌های جدید تصمیم گرفت تمام این شورش‌ها را سرکوب کنه. در سال 356 قبل از میلاد اردشیر ارتشش رو به سمت گیلان فرستاد و موفق شد شورش کادوسیان رو سرکوب کنه. بعد از اون ارتش هخامنشی موفق شد شورش های قبرس و فنیقیه رو هم سرکوب کنه تا بعد از آروم کردن اوضاع کشور اردشیر ارتشش رو برای حمله به مصر و سرکوب شورش این کشور بعد از 50 سال آماده کنه. بعد از سالها آماده سازی ارتش، در نهایت در سال 343 قبل از میلاد اردشیر ارتش هخامنشی را به سمت مصر فرستاد. در اولین رویارویی ارتش اردشیر و شورشی های مصر در پلوزیوم، ارتش اردشیر تونست شکست سختی به شورشی های مصر وارد کنه و سربازان مصری مجبور به عقب نشینی به طرف منفیس پایتخت مصر شدند. بعد از اون ارتش اردشیر موفق شد منفیس را هم فتح کنه و با فتح باقی نقاط مصر این کشور بعد از تقریبا 60 سال مجدد به خاک امپراتوری هخامنشیان برگشت. در سال 338 قبل از میلاد فیلیپ پادشاه مقدونیه تونست تمام دولتشهرهای یونان رو در قالب اتحادیه هلنی زیر یک پرچم مشترک در بیاره تا برای اولین بار تمام دولتشهرهای یونان با هم متحد بشن. در همین سال باگواس خواجه دربار که میخواست کنترل اوضاع رو در دست خودش بگیره، اردشیر سوم و همه پسرانش به جز اردشیر چهارم و بیستانس رو به قتل میرسونه و شروع زوال امپراتوری هخامنشیان از اینجا به بعد شروع میشه. بعد از قتل اردشیر سوم پسرش اردشیر چهارم به تخت میشینه، اما کنترل اوضاع دربار نه در دست اردشیر بلکه در دست باگواس بود. اردشیر چهارم برای خلاص شدن از شر باگواس تصمیم میگیره اونو از سر را برداره تا بتونه کنترل دربار رو به دست بگیره، اما باگواس که متوجه نیت اردشیر شده بود پیش دستی میکنه و اردشیر چهارم رو مسموم میکنه تا اوضاع امپراتوری هخامنشی آشفته تر از قبل بشه. باگواس بعد از کشتن اردشیر چهارم، پسر عموی شاه یعنی داریوش سوم رو که ساتراپ ارمنستان بود به تخت میشونه، به این دلیل که فکر میکرد داریوش سوم هم مثل اردشیر شخص نیرومند و مقتدری نیست و میتونه همچنان مثل زمان اردشیر کنترل اوضاع دربار رو در دست داشته باشه. اما برخلاف تصور باگواس، داریوش کسی نبود که بتونه نفوذ و قدرت باگواس رو تحمل کنه و در نهایت در سال 336 قبل از میلاد داریوش 13مین پادشاه هخامنشی موفق میشه باگواس رو از سر راه برداره. داریوش سوم در دوره قدرت رو به دست گرفت که به خاطر توطئه‌ها و قتل‌های پادشاهان قبلی اقتدار امپراتوری هخامنشی دچار خدشه شده بود و کشور اوضاع نامساعد و ناآرومی را میگذراند و شورش هایی در نقاط مختلف کشور از جمله مصر برپا شده بود. داریوش سوم بعد از اینکه تونست اوضاع نامساعد کشور را آروم کنه،
در سال 334 قبل از میلاد ارتشش رو به سمت مصر میفرسته و موفق میشه شورش مصر رو سرکوب کنه. با سرکوب شورش مصر دوباره ثبات و آرامش به امپراتوری هخامنشی برگشت، اما هنوز امپراتوری هخامنشی نتونسته بود اون قدرت و اقتدار قبلیش رو احیا کنه و هر آن احتمال یک توته یا یک شورش مجدد بود. در نتیجه داریوش سوم تصمیم میگیره دست به اقدامات جدیدی بزنه تا با احیای اقتدار و شکوه امپراتوری مانع از شورش های جدید بشه، اما این تصمیم داریوش مصادف میشه با حمله اسکندر به ایران. اخیراً ویدیوهایی در مورد عدم وجود اسکندر و در مقابل هم ویدیوهایی در مورد وجود و مقدونیه بودن این شخص منتشر شده که احتمالاً شما دوستان هم این ویدیوها را دیدید. اما قبل از اینکه بخوایم در مورد اینکه اسکندر وجود داشته یا نه صحبت کنیم، خوبه یه نگاهی به چیزایی که مورخای غربی درباره جنگ‌های اسکندر و داریوش سوم نوشتن بندازیم و بعد درباره ابهامات اخیر درباره اسکندر صحبت کنیم، چون در دل همین روایاتی که در مورد جنگ‌های اسکندر و داریوش سوم نوشته شده، به خصوص در مورد جنگ ایسوس که اولین جنگ داریوش سوم و اسکندر هست، یه سری ایرادات و تناقض‌ها وجود داره که وقتی داستان این جنگ رو از نوشته‌های مورخ‌های غربی مثل پلوتارک براتون نقل کنیم، خودتون متوجه این ایرادات میشید که جلوتر بهش اشاره می‌کنیم و بعد از اون به طور مفصل‌تر درباره خود شخصیت اسکندر و وجود یا عدم وجود این شخصیت صحبت خواهیم کرد. طبق چیزی که غربی‌ها نوشتن، سال 336 قبل از میلاد و در سن 20 سالگی اسکندر بعد از پدرش فیلیپ دوم به پادشاهی مقدونیه میرسه و ارتشی رو از پدرش تحویل میگیره که اصلاحات اساسی در اون انجام گرفته بود. اسکندر بعد از سرکوب شورش تب و آماده سازی ارتش در سال 334 قبل از میلاد به سمت آسیا لشکرکشی میکنه. او بعد از عبور از سنگه داردانل وارد آسیای صغیر شد و در نواحی نزدیک به رود گرانیک با ارتش هخامنشی روبرو میشه. تعداد ارتش اسکندر در این جنگ رو حدوداً 35,000 نفر و تعداد ارتش هخامنشی رو حدود 30,000 نفر تخمین زدن که در این جنگ اسکندر موفق میشه ارتش هخامنشی رو شکست بده. اما نکته جالب تعداد تلفاتیه که مورخ‌های غربی نوشتن. به عنوان مثال آریان مورخ یونانی قرن 2 میلادی تعداد تلفات ارتش اسکندر رو حدوداً 110 نفر نوشته، یا باقی مورخ‌های غربی هم مثل پلوتارک، دیودور یا کنتکورس تعداد تلفات ارتش اسکندر رو حداکثر 1000 نفر نوشتن و تعداد تلفات ارتش هخامنشی رو حداقل 10,000 نفر، در حالی که خود این مورخان نوشتن ارتش ایران در این جنگ رشادت‌های بسیاری از خودشون نشون دادن و مقاومت بسیار زیادی در برابر ارتش اسکندر کردند. به عنوان مثال دیودور نوشته خارجی ها دلیرانه جنگیدند و در مقابل حرارت و فشار مقدونی ها جسارت و جرأتی تزلزل ناپذیر ابراز کردند، گویی که دست تقدیر دلیرترین جنگی های زمان را طلبیده بود. یا آریان نوشته جدال صفوف اولیه مقدونی ها با پارسا وحشت انگیز بود و با وجود شجاعت‌های حیرت‌آور تمام مقدونی‌ها کشته شدند به جز آنهایی که به طرف اسکندر عقب نشستند. اما جالبه که همین مورخ‌ها تعداد تلفات پارس‌ها را حداقل 10 برابر مقدونی‌ها نوشتند. بعد از این جنگ تعدادی از ساتراپ‌های آسیای صغیر تسلیم اسکندر شدند و باقی ساتراپ‌ها هم با وجود مقاومت‌هایی که کردند در نهایت تسلیم شدند. بعد از فتح آسیای صغیر اسکندر تونست با طلا و ثروتی که در شهرهای این منطقه به دست آورده بود به تعداد سربازان ارتشش اضافه کنه. یک سال بعد یعنی در سال 333 قبل از میلاد اسکندر به شهر ایسوس که امروزه در سوریه قرار داره رسید و در مقابل ارتش هخامنشی قرار گرفت تا دومین جدال مهم اسکندر و هخامنشی‌ها در ایسوس سر بگیره. اما فرق این جنگ با جنگ قبلی اینجا بود که خود داریوش سوم هم به این جنگ اومده بود و شخصا فرمانده ارتش ایران رو به عهده داشت. مورخ‌های غربی اینجا هم دست به اغراق و بزرگنمایی زدند و تعداد بسیار زیادی از ارتش داریوش سوم نوشتند. به عنوان مثال دیودور تعداد سربازان داریوش رو 400,000 پیاده و 100,000 سواره نوشته، یا پلوتارک تعداد سپاه ایران رو 600,000 نفر نقل کرده، یا کنتکورس حدود 320,000 نفر، در حالی که جمع کردن چنین ارتشی در طول یک سال تقریبا غیر ممکن بوده
و همه محققا و پژوهشگرای امروزی هم این تعداد سربازان هخامنشی را رد کردند و ارتش ایران در این جنگ را حداکثر 100 هزار نفر تخمین زدند. ارتش اسکندر هم در این جنگ بین 50 هزار تا 70 هزار نفر بوده. در همون ابتدای جنگ سربازان هخامنشی موفق میشن خودشون را به پشت سپاه اسکندر برسونن. اسکندر که دید احتمال محاصره و قتل عام شدن نیروهاش وجود داره، به سربازانش دستور داد به قلب ارتش ایران حمله کنن. در قلب دو سپاه جنگی سخت در میگیره که باعث تلفات بسیار زیاد دو طرف میشه، اما داریوش که فرار کردن نیروهاش رو میبینه مجبور میشه صحنه جنگ رو ترک کنه، اما مادر، همسر و فرزندانش در این جنگ توسط اسکندر اسیر میشن. خب این چیزی هست که غربیا از این جنگ روایت میکنن، اما بیایم یکم دقیقتر به این جنگ نگاه کنیم. همونطور که گفتیم طبق نوشتهای مورخهای غربی در پایان جنگ مادر، همسر و فرزندان داریوش سوم اسیر میشن، اما اصلا دلیلی نداشته که داریوش سوم بخواد مادر و همسر و فرزندانش رو با خودش به جنگی بیاره که تقریبا در سوریه امروزی در گرفته و فاصله زیادی با شوش پایتخت هخامنشی‌ها داشته. مورد بعدی اینه که داریوش سوم بعد از فرار از میدان جنگ به طرف پایتختش عقب نشینی میکنه و اسکندر به سمت مصر میره، در حالی که منطقش اینه که اسکندر باید داریوش سوم و ارتشش رو تعقیب میکرد و کار رو یک سره میکرد، چون میدونست داریوش با ثروتی که داره دوباره میتونه یه ارتش چند هزار نفری رو آماده کنه. به علاوه اسکندر با کشتن داریوش میتونست خیلی از ساتراپای امپراتوری رو بدون جنگ مطیع خودش کنه، اما میبینیم که اسکندر این کار رو نکرده و به طرف مصر رفته. خب اگه اونجور که نوشتن اسکندر تونسته ارتش داریوش رو شکست بده، پس چرا به طرف مصر رفته؟ این احتمال وجود داره که برخلاف چیزی که نوشته شده توی این جنگ اسکندر شکست خورده باشه و برای تجدید قوا به طرف مصر حرکت کرده باشه. خب حالا شاید براتون سوال بشه که اگه اسکندر توی این جنگ شکست خورده باشه، پس چجوری تونسته به مصر بره و اونجا رو فتح کنه؟ تو کتاب تاریخ ایران باستان دکتر پیرنیا اینجوری نوشته شده که کلن مصری ها از حکومت هخامنشی راضی نبودن، به همین دلیل مکرر دست به شورش علیه امپراتوری هخامنشی می زدن و وقتی که خبر فتوحات اسکندر را شنیدن امیدوار شدن که به کمک اسکندر از قید ایران خلاص بشن و اسکندر را با آغوش باز پذیرفتن. مورد آخر اینه که وقتی شرح نبرد ایسوس یا نبرد گوگمل که جنگ بعدی داریوش و اسکندر هست رو میخونیم، میبینیم که سربازان اسکندر افرادی بودن که کاملا وفادار به اسکندر بودن، اما سربازان داریوش افرادی بودن که چه در جنگ ایسوس و چه در جنگ گوگمل وقتی دیدن ممکنه شکست بخورن پا به فرار گذاشتن. غربی ها اینطور نوشتن، اما یکم دقیق تر به سربازای دو طرف نگاه کنیم. بیشتر سربازان اسکندر افراد اجیر شده بودند که یا با پول یا با زور اجبار به این جنگ اومده بودند و نتیجه این جنگ چندان براشون فرقی نداشته، اما سربازان داریوش سربازایی بودند که اگر حتی با پول هم جذب شده بودند به هر حال برای دفاع از کشورشون می‌جنگیدن. هر جور هم نگاه کنیم اون سربازی که برای دفاع از کشورش می‌جنگه احتمال فرار کردنش از جنگ خیلی کمتر از اون سربازیه که با پول یا زور به این جنگ اومده و اصلاً نتیجه جنگ براش فرقی نداره، به خصوص وقتی که تعداد سربازان هخامنشی هم تقریباً دو برابر مقدونی‌ها بوده و احتمال پیروزی هخامنشی‌ها بیشتر. اما در شرح جنگ ایسوس نوشتن سربازان اسکندر با وجود اینکه توسط آریامهر فرمانده داریوش محاصره شدن و احتمال قتل عامشون وجود داشت فرار نکردن و ایستادن و جنگیدن، اما کمی بعد سربازان هخامنشی پا به فرار گذاشتن. در انتها هم مثل جنگ قبلی تلفات هخامنشی‌ها را چند برابر مقدونی‌ها نوشتن و تلفات ایرانی‌ها را حدوداً 20 هزار نفر و تلفات مقدونی‌ها را حدوداً 500 تا 1000 نفر نوشتن. در مورد نبرد ایسوس به نظر میاد نه فقط در مورد تعداد سربازا و تلفات ایرانی‌ها تو این جنگ، بلکه در شرح وقایع و جزئیات این جنگ هم به نظر تحریفاتی صورت گرفته و حقیقت این جنگ با چیزی که مورخ‌های غربی مثل پلوتارک، آریان و دیودور نوشتن فرق داره. به هر حال بعد از این جنگ اسکندر به سمت مصر حرکت میکنه و در اونجا ارتشش رو بازسازی میکنه و دو سال بعد یعنی در سال 331 قبل از میلاد به طرف پایتخت حرکت میکنه و در نزدیکی شهر موسل
در نبرد گوگمل مجدد به مصاف داریوش سوم و ارتش هخامنشی میره. در مورد این جنگ نوشتن که اسکندر نیزه‌ای رو به طرف داریوش پرتاب میکنه. با اینکه این نیزه به داریوش اصابت نمیکنه، اما باعث میشه داریوش تعادلش رو از دست بده و از عرابه به روی زمین بیفته. اما سربازان ایرانی گمان کردند که داریوش به واسطه این نیزه کشته شده و پا به فرار گذاشتن. داریوش هم که دید سربازانش در حال فرار کردن هستن و موندن در میدان جنگ فایده نداره، دست به عقب نشینی به طرف حکمتانه میزنه و به دنبال این جنگ اسکندر موفق میشه بابل و شوش رو فتح کنه. بازم میگیم اینا چیزایی هست که پلوتارک، آریان و دیودور در شرح این جنگ نوشتن، اما یه مقدار سخته که بخوایم باور کنیم ایرانی هایی که در این جنگ میدونستن اگر شکست بخورن پایتخت و کشورشون توسط مقدونیا فتح میشه، بازم پا به فرار گذاشته باشن. متاسفانه از ایران باستان منبعی در دست نیست که معلوم بشه مطالبی که مورخ‌های غربی در مورد اسکندر و جنگ‌هایی که داشته نوشتن تا چه حد صحت داره و همه این منابع در حمله اعراب و مغول‌ها نابود شده. خلاصه بعد از فتح بابل و شوش در سال 331 قبل از میلاد، اسکندر برای حرکت به سمت پارسه یا همون تخت جمشید ارتشش رو دو دسته می‌کنه. دسته اول رو از راه جلگه‌ای به سمت پارسه میفرسته و خودش به همراه دسته دوم از راه تنگه‌ای باریک به نام دربند در نزدیکی یاسوج امروزی به سمت پارسه حرکت میکنه. اما در این تنگه با آریوبرزن و سربازانش روبرو میشه. آریوبرزن در سال 335 قبل از میلاد توسط داریوش سوم به عنوان ساتراپ پارسه منصوب شده بود و بعد از شکست داریوش در نبرد گوگمل از اشایر و مردم اطراف پارسه کمک میگیره و موفق میشه 5000 سرباز رو فراهم کنه و به همراه خواهرش یوتاب به طرف دربند حرکت میکنه تا در این تنگه مانع از پیشروی بیشتر اسکندر در خاک ایران بشه. اسکندر مغرور از پیروزی های قبلی فکر میکرد این بار هم میتونه راحت ارتش ایران رو شکست بده، اما با مقاومت سرسخت آریوبرزن و یارانش روبرو شد و تا چند روز در عبور از تنگه دربند ناکام میمونه تا اینکه در نهایت با خیانت یکی از شوپانهای محلی موفق میشه ارتش آریوبرزن رو دور بزنه و تعدادی از سربازانش رو به پشت افراد آریوبرزن میفرسته تا بتونه او و افرادش رو محاصره کنه. اما آریوبرزن و سربازانش موفق میشن تلفات سنگینی به ارتش اسکندر وارد کنن و محاصره رو در هم بشکنن و به طرف پارسه عقب نشینی کنن تا قبل از رسیدن باقی نیروهای اسکندر به پارسه بتونن این شهر رو بگیرن. اما قبل از رسیدن آریوبرزن به پارسه این شهر توسط نیروهای اسکندر که از راه جلگه به سمت شهر اومده بودن فتح شده بود. گفته شده اسکندر که از شجاعت آریوبرزن خوشش اومده بود بهش پیشنهاد کرد در صورت تسلیم شدن نه تنها از جونش میگذره بلکه اونو حاکم مناطقی از ایران میکنه، اما آریوبرزن این پیشنهاد رو قبول نمیکنه و به همراه خواهرش یوتاب و سربازانش تا آخرین نفس در مقابل اسکندر ایستادن و جون خودشون رو در راه دفاع از ایران فدا کردن. دفاع آریوبرزن و سربازانش در مقابل اسکندر در حدی بود که کالیستنس نوشته اگر چنین مقاومتی در نبرد گوگمل در برابر ما صورت گرفته بود شکستمان قطعی بود. اسکندر بعد از فتح پارسه یا همون تخت جمشید این شهر رو غارت میکنه و به گفته غربی ها این مجموعه رو به آتش میکشه. اما امروزه خیلی از باستانشناسان معتقدند اصلا غیر ممکنه سنگهای تخت جمشید آتش گرفته باشن و به احتمال زیاد اصلا تخت جمشید در آتش نسوخته. خلاصه داریوش که بعد از شکست گوگمل به شمال ایران رفته بود تا بتونه سپاهی رو برای جنگ مجدد با اسکندر آماده کنه، توسط بسوس ساتراپ باختر دستگیر و کشته میشه. بسوس خودش رو اردشیر پنجم و جانشین داریوش سوم و پادشاه جدید هخامنشیان معرفی میکنه، اما در سال 329 قبل از میلاد بسوس که آخرین مدعی پادشاهی هخامنشی بود هم توسط اسکندر کشته میشه. بعد از اون اسکندر مناطق شمال شرق و شرق شاهنشاهی هخامنشی رو هم زیر فرمان خودش درآورد و در سال 326 قبل از میلاد تونست هند رو هم فتح کنه. در نهایت در سال 323 قبل از میلاد و در سن 33 سالگی اسکندر در بابل درگذشت و متصرفاتش بین فرماندهانش تقسیم شد. اینا چیزایی بود که مورخ‌های غربی در مورد اسکندر و فتوحاتش نوشتن.
اما در مورد اسکندر سعی میکنیم هم مهمترین دلایل وجود اسکندر و هم مهمترین دلایل عدم وجودش رو با شما مطرح کنیم و در انتها برداشت و نتیجه گیری آخر رو به عهده خود شما میسپاریم و هر کس با توجه به دید و منطق خودش از تاریخ میتونه برداشتی داشته باشه. اول با دلایل وجود اسکندر، حالا چه مقدونیایی و چه ایرانی بودن این شخص، شروع میکنیم. اولین دلیل برای تایید وجود اسکندر سقوط امپراتوری هخامنشیان هست، چون این امپراتوری همونطور که توسط کوروش بزرگ تأسیس شده باید به دست یه شخصی سقوط کرده باشه و اگر چنین شخصیتی وجود نداشته باشه پس امپراتوری هخامنشیان چطور سقوط کرده؟ دلیل بعدی در مورد وجود اسکندر شهر اسکندریه مصر و همینطور اسکندرنامه هایی هست که نوشته شده که معروفترینش اسکندرنامه نظامی گنجویه. اما در مورد مقدونیه یا ایرانی بودن این شخص و به تبع اون وجود داشتن یا نداشتن سلسله یونانی سلوکیان، اول دلایلی که موافقان نظریه اسکندر ایرانی و عدم وجود سلسله یونانی سلوکیان مطرح میکنن رو میگیم. اولین دلیل که این دوستان بهش اشاره میکنن اینه که کشور کوچیکی مثل مقدونیه اصلا توانایی آماده سازی ارتشی بالغ بر 50,000 نفر رو نداشته، چون نه جمعیت مقدونیه اون زمان خیلی بوده که اسکندر بتونه از دل مردم مقدونیه چنین ارتشی رو آماده کنه و نه مقدونیه اونقدر ثروت داشته که بتونه سرباز از باقی نقاط اجیر کنه، که تا حدی این استدلال درسته. دلیل بعدی ایرانی بودن اسکندر شاهنامه فردوسیه که فردوسی اسکندر رو شخص ایرانی معرفی میکنه. فردوسی تقریباً 200 سال قبل از حمله مغول‌ها زندگی می‌کرده و اگر کتاب‌ها و کتیبه‌های ایران باستان در زمان حمله اعراب به کل نابود نشده باشه و در زمان حمله مغول‌ها نابود شده باشه، در نتیجه این منابع در زمان فردوسی وجود داشته و احتمالاً اسکندری که در کتیبه‌ها و کتاب‌های باستانی ایران بوده شخصی ایرانیه که فردوسی بر اساس اون اسکندر را ایرانی معرفی می‌کنه. اما این فقط در صورتیه که منابع ایران باستان در زمان حمله اعراب به کل نابود نشده باشن، که فقط یه احتمال است و نمیشه ازش به عنوان یک دلیل قطعی و محکم نام برد. در مورد سلسله سلوکیان همین افراد معتقدند که چون مورخای غربی باید ادامه تاریخ بعد از مرگ اسکندر رو مینوشتن و چون اسکندر رو شخصی مقدونیه نوشتن، در نتیجه برای اینکه ادامه تاریخ بعد از اسکندر طبیعی جلوه کنه سلسله سلوکیان رو به وجود آوردن، وگرنه چنین حکومت یونانی که تونسته بر ایران حکومت کنه اصلا وجود نداشته. اما در مقابل یه سری افراد معتقدند که اسکندر وجود داشته و اتفاقا همونطور که غربی ها نوشتن از مقدونیه هم بوده و به تبع اون سلسله سلوکیان هم وجود داشته. به عنوان مثال یکی از دلایلی که این دوستان درباره وجود سلسله سلوکیان مطرح میکنن اینه که مورخای غربی شاید در برخی از جزئیات تاریخ تعریفاتی را انجام داده باشن، مثل شرح وقایع جنگ های ایران و یونان در کتاب هرودوت، اما همون هرودوت فتح آتن توسط خشایارشا که به نفعشون نیست رو هم نوشته، یا پلوتارکی که داستان زندگی اسکندر رو نوشته داستان نبرد حران و شکست سخت رومی ها از اشکانی ها رو هم نوشته، و اگر قرار بود اینقدر تاریخ رو با تعصب یا از خودشون بنویسن پس نباید هیچ اشارهی به نبرد حران میکردن. اما میبینیم که وقایع این جنگ رو با وجود این که با شکست سختشون به اتمام رسیده نوشتن. در نتیجه سلسله سلوکیانی که تقریبا 150 سال بر ایران حکومت کرده وجود داشته، چون 150 سال تاریخ یک کشور جزئیات تاریخ نیست که غربیا بخوان به این راحتی اونو تعریف کنن. و این جمله که مورخای غربی سلسله سلوکیان رو برای طبیعی جلوه دادن تاریخ بعد از اسکندر مقدونی از خودشون درآوردن اصلا درست نیست. در نتیجه اسکندری که ایران رو فتح کرده مقدونیه‌ای بوده که بعد از اون حکومت یونانی سلوکیان در ایران به وجود اومده، و اگر اسکندر ایرانی بوده پس سلسله یونانی سلوکیان هم هیچ وقت نباید وجود می اومد. اما دلیل بعدی که مهمترین دلیل وجود این حکومت هست سکه های دوره سلوکیانه که طی سالهای اخیر در ایران طی کاوش های مختلف پیدا شده، که آخرین سکه های سلوکی که تا الان در ایران پیدا شده مربوط میشه به مرداد سال گذشته، که 7 سکه دوره سلوکیان در زنجان کشف شد، که اگه یه سرچ کنید کشف سکه های سلوکی در زنجان جزئیات بیشتر این خبر رو اگر دوست داشتید میتونید مطالعه کنید. و در انتها یه سری افراد هم معتقدند اسکندر اصلا وجود نداشته،
یکی از دلایلی که این دوستان مطرح می‌کنند نوشتای پر از اغراق و بزرگنمایی مورخان غربی در مورد اسکندر و جنگ‌هاش با داریوش سوم است. دلیل بعدی در مورد عدم وجود اسکندر اینه که تخت جمشید حتی تا دوره ساسانیان هم مورد استفاده قرار می‌گرفته. اما اگر فرض کنیم که چنین چیزی هم بوده و تخت جمشید تا زمان سقوط ساسانیان هم سالم بوده، میشه این برداشت رو هم کرد که اسکندر تخت جمشید رو آتش نزده باشه، نه اینکه بگیم کلن چنین شخصیتی وجود نداشته. دلیل بعدی که در مورد عدم وجود اسکندر گفته میشه اینه که چنین شخصیتی که تونسته از یونان تا هند رو فتح کنه چجوری هیچ قبری نداره، که اتفاقا دلیل درست و به جای هم است. دلیل بعدی که این دوستان مطرح میکنن اینه که غیر ممکنه اسکندر در طول 3 سال کل امپراتوری هخامنشی رو فتح کرده باشه. منتها اصلا کسی ننوشته که اسکندر در طول 3 سال امپراتوری هخامنشی رو فتح کرده. شما چه نوشتای پلوتارک، چه نوشتای آریان و چه نوشتای دیودور یا هر مورخ دیگه در مورد جنگ‌های اسکندر و فتح ایران رو وقتی مطالعه کنید، یا اصلا همین الان تو گوگل یه سرچ کنید، میتونید ببینید که بین اولین جنگ اسکندر با هخامنشی‌ها که جنگ گرانیک و در سال 334 قبل از میلاد بوده تا آخرین کشورگشایی اسکندر که فتح هند و در سال 326 قبل از میلاد اتفاق میفته 8 سال فاصله است و اسکندر در طول 8 سال تونسته امپراتوری هخامنشی را فتح کنه، نه 3 سال. و آخرین دلایل مهمی که این دوستان برای رد وجود اسکندر مطرح میکنن، یکی اینه که اسکندر مجسمه‌ای نداره، یکی هم اینه که هرودوت اصلا 100 سال قبل از حمله اسکندر فوت شده بود. خب اول با دلیل مربوط به فوت شدن هرودوت 100 سال قبل از اسکندر شروع میکنیم. این دوستان میگن هرودوت 100 سال قبل از 334 قبل از میلاد که سال حمله اسکندر به ایران هست فوت شده بود و اصلا زمان اسکندر زنده نبوده و تمام چیزایی که در مورد اسکندر نوشته ساختی ذهن خودشه و چنین شخصیتی اصلا وجود نداشته. بله، هرودوت 100 سال قبل از حمله اسکندر به ایران فوت شده بود، منتها اصلا هرودوت چیزی در مورد اسکندر تو کتابش نگفته. و این داستانی که امروزه از اسکندر هست بر اساس روایت مورخای دیگه مثل پلوتارک، آریان و دیودور هست که چند قرن بعد از حمله اسکندر زندگی میکردن. اصلا جدای از این که هرودوت چیزی در مورد اسکندر ننوشته، کسی هم منبع جنگهای اسکندر و زندگی نامش رو هرودوت قرار نداده. به عنوان مثال شما کتاب تاریخ ایران باستان دکتر پیرنیا رو اگر مطالعه کرده باشید متوجه شدید داستانی که از حمله اسکندر به ایران نوشته شده بر اساس روایت‌های مورخ‌های مثل پلوتارک، دیودور، آریان و کنتکورس است. در مورد مجسمه اسکندر هم این دوستان میگن اسکندر هیچ مجسمه‌ای نداره و مجسمه میترا رو زدن جاش. خب اگه اسکندر هیچ مجسمه‌ای نداره و مجسمه میترا رو زدن جاش، پس این مجسمه که در موزه استانبول ترکیه هست چیه؟ یا این سردیس که در موزه بریتانیای لندن نگهداری میشه چیه؟ یا این سردیس در موزه باستانشناسی استانبول چی؟ حالا این دوستان میان و میگن مجسمه میترا رو زدن جای مجسمه اسکندر، اما اصلا کسی نگفته این مجسمه میترا مجسمه اسکندره. همونطور که میبینید زیر عکس هم نوشته شده مجسمه میترا، نه مجسمه اسکندر. اما جالبترین بخش صحبت‌های این دوستان اینه که میگن اولین باری که این داستان مربوط به اسکندر مقدونی مطرح شد، یه مورخ یونانی به نام کالیستنس یه رمانی در مورد اسکندر نوشت، بعد هرودوت اونو کرد تاریخ. همین الان ویدیو رو یک لحظه استاپ کنید، یه سرچ کنید کالیستنس، سال تولد نوشته شده 360 قبل از میلاد، بعد یه سرچ هم کنید هرودوت، سال فوت نوشته شده 425 قبل از میلاد، یعنی 135 سال قبل از تولد کالیستنس اصلا هرودوت فوت شده بود. بعد کالیستنس رمان اسکندر رو نوشته، هرودوت اونو کرده تاریخ. اینا رو نمیگیم که بخوایم این برداشت رو کنیم که اسکندر وجود داشته، نه، اصلا بلفرض که چنین اسکندری که میگن وجود نداشته، نه ایرانیش نه مقدونیش. اما برای این حرفمون یه سری دلایل واقعی بیاریم، مثل قبر نداشتن اسکندر یا تناقض‌ها و بزرگنمایی‌هایی که در مورد زندگی‌نامه این شخص گفته شده، یا مثلا بگیم غیر ممکنه یه جوان 22 ساله اینقدر پخته و با تجربه توی جنگ‌ها عمل کنه، ولی نگیم هرودوتی که زندگی اسکندر رو نوشته 100 سال قبل از اون مرده
در حالی که هرودوت اصلا در مورد اسکندر چیزی نگفته. یا نگیم که اسکندر در طول 3 سال کل ایران رو فتح کرده، در حالی که همونطور که چند دقیقه قبل هم اشاره کردیم شما یه سرچ ساده هم انجام بدید میبینید بین اولین جنگ اسکندر و هخامنشی تا فتح هند توسط اسکندر 8 سال فاصله است، نه 3 سال. یا نیاییم کلن این مجسمه هایی که از اسکندر هست رو انکار کنیم، بعدم به مخاطب بگیم مجسمه از اسکندر وجود نداره و مجسمه میترا رو زدن جاش. یا یکی از دلایلی که این دوستان برای رد سلسله سلوکیان مطرح میکنن هم خیلی جالبه. این دوستان میگن مجسمه هرکول که نزدیکای کرمانشاهه سال ساختش 153 قبل از میلاد هست، اما اون زمان اصلا شاه ایران مرداد اول اشکانی بوده، نه پادشاهی از سلوکیان. بله، پادشاه پارتا یا همون اشکانی ها اون زمان مرداد اول بوده، اما آیا اون زمان اشکانیان به کل ایران حکومت میکردن و سلسله سلوکیان کلن از بین رفته بود؟ این عکس مربوط میشه به نقشه خاورمیانه در سال 153 قبل از میلاد که سالش رو اون پایین سمت چپ میتونید ببینید. کرمانشاه هم تقریبا اینجایی میشه که ضربه در زدیم. خودتون نگاه کنید ببینید کرمانشاه یا کلن غرب ایران اون موقع جز خاک اشکانیان بوده یا سلوکیان. یا یه دلیل دیگه که این دوستان برای رد سلسله سلوکیان میگن اینه که اگر سلوکیان وجود داشتن و این مجسمه رو ساختن، باید این کتیبه به زبان خودشون که زبان یونانی هست نوشته شده باشه، اما این کتیبه به زبان یونانی نیست و به زبان فینیقیه. واقعیتش من هر سایتی که نگاه کردم زبان نوشته شده این کتیبه را یونانی نوشته، نه فینیقی. حالا این دوستان منبعشون چیه و از کجا میگن زبان این کتیبه فینیقی است رو باید از خودشون بپرسید. اصلا این دو مورد رو هم بذاریم کنار. یه سوالی ازتون میپرسم، نه سرچی میخواد، نه مطالعه، نه چیز دیگه، خودتون و منطق خودتون. هرکول شخصیت اسطوره کدام کشور بوده؟ خب همتون میگین یونان. حالا اگر سلسله سلوکیان وجود نداشته پس اینو کی ساخته؟ ایرانی ها اومدن مجسمه اسطوره یونان رو ساختن؟ شاید با خودتون بگین خب داریوش بزرگ هم با وجود اینکه آلمانی نبوده، آلمانی ها مجسمه‌اش رو ساختن و مجسمه داریوش بزرگ الان بر سردر اداره پست برلین آلمانه. بله، آلمانی ها مجسمه داریوش رو ساختن، اما داریوش بزرگ کسی بوده که اولین پستچی‌های جهان رو به وجود آورده. به همین دلیل مجسمه‌اش سردر اداره پست برلین آلمانه. به علاوه شخصیت‌هایی مثل کوروش یا داریوش بزرگ وجود داشتن، نه مثل هرکول که یک شخصیت اسطوره‌ای و داستانیه. این که بگیم ایرانی ها اومدن مجسمه هرکول اسطوره یونان رو ساختن، مثل اینه که مثلا یک کشور دیگه بیاد مجسمه رستم شاهنامه ما رو بسازه. مثل همون قضیه اسکندر، اینا رو نگفتیم که بخوایم این برداشت رو کنیم که سلوکیان حتما بودن، نه، اصلا بلفرض که چنین حکومتی وجود نداشته. اما حرف ما اینه که لااقل این چیزها رو اگر نمیگید و انکار میکنید، حداقلش برید یه سری دلایل واقعی برای رد سلوکیان بیارید. مثلا بگید این سکه مربوط میشه به سربازای مزدور یونانی که در ایران زندگی میکردن، یا سکه هایی هست که تاجرای یونانی با خودشون به ایران آوردن. اتفاقا تا حدی دلایل درست و منطقی هم هست و کسی هم نمیتونه ایراد خاصی به این استدلال شما بگیره. اما نگید کرمانشاه یا غرب ایران زمان ساخت این مجسمه زیر نظر اشکانی ها بوده، یا مثلا سلوکیان قبل ساخت این مجسمه سقوط کرده بودن، یا این کتیبه پشت مجسمه به خط فینیقیه. خلاصه تو این ویدیو سعی کردیم دلایل و دیدگاه های مختلفی که درباره وجود یا عدم وجود اسکندر، یا ایرانی یا مقدونیه بودن این شخص هست و یا وجود داشتن یا نداشتن سلسله سلوکیان رو با شما مطرح کنیم. اما اینکه کدام یک از حالات منطقی تر و احتمالاً واقعی تره رو به عهده خود شما میذاریم. هر کس با توجه به منطق و دید خودش از تاریخ میتونه برداشتی داشته باشه. حالا یه عده شاید در نهایت این برداشت رو کنن که به خاطر سکه‌های یونانی که طی سالیان اخیر در ایران پیدا شده سلسله سلوکیان وجود داشته. یه عده هم شاید این برداشت رو کنن که این سکه‌ها به جا مونده از سربازای مزدور یونانی هست که در ایران زندگی میکردن، یا از راه تجارت و معامله وارد ایران شده و معتقد باشن سلسله سلوکیان نبوده. یا یه عده ممکنه به این خاطر که اسکندر هیچ قبری نداشته این برداشت رو کنن پس چنین شخصیتی هم اصلا وجود نداشته.
یه عده هم به این خاطر که امپراتوری هخامنشیان توسط یه فردی فتح شده که منجر به سقوط این سلسله شده یا به خاطر شهر اسکندریه مصر معتقد باشن اسکندر وجود داشته. این که برداشت شما در این باره که اسکندر وجود داشته یا نه و اگر وجود داشته ایرانی بوده یا مقدونیایی رو حتما تو کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. و مهمترین دلیلی که منجر به این نتیجه گیریتون شده رو هم اگر دوست داشتید بنویسید. داستان امپراتوری هخامنشیان رو از کوروش بزرگ شروع کردیم و در نهایت در این ویدیو به اتمام رسوندیم. البته چیزی که گفتیم به این معنی نیست که این آخرین ویدیوی مربوط به هخامنشیانه و دیگه در مورد این سلسله صحبت نخواهیم کرد، نه. شاید در آینده در مورد موارد جزئی تر مثل شیوه حکومتداری هخامنشیا یا اوضاع مردم در دوره هخامنشی یا مجموعه تخت جمشید هم ویدیوهایی ساختیم. اما برای اینکه کانال حالت یک نواختی نداشته باشه و نخواهیم فقط درباره تاریخ ایران باستان صحبت کنیم، توی ویدیوهای آینده برای مدت کوتاهی از تاریخ ایران باستان فاصله میگیریم و میایم به قرن‌های جدیدتر و در مورد افراد و شخصیت‌های معروف تاریخ ایران مثل خوارزمی، مولوی، حسن صبا، امیرکبیر و یا شخصیت‌های برجسته خارجی مثل ناپلئون بناپارت، گاندی، ونگوک، هانیبال بارکا و شخصیت‌های معروف دیگه صحبت خواهیم کرد تا هم یه تنوع ایجاد بشه و هم نخواهیم فقط درباره تاریخ ایران باستان صحبت کنیم و هم علاوه بر تاریخ حکومت‌ها و سلسله‌های تاریخ ایران با افراد برجسته تاریخ ایران و جهان هم آشنا بشیم و بعد از یه مدت کوتاهی مجدد برمیگردیم به ایران باستان و همونطور که تاریخ هخامنشیان رو از ابتدا تا انتها به صورت سریالی و پشت سر هم با شما به اشتراک گذاشتیم، حکومت‌های اشکانیان، ساسانیان و تاریخ بعد از اسلام رو هم به همین شکل و به صورت سریالی بررسی خواهیم کرد. پس اگر به این سبک موضوعات تاریخی علاقه‌مندید و هنوز تو کانال ما سابسکرایب نکردید، یادتون نره دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندید. همینطور اگر ویدیو رو دوست داشتید دکمه لایک رو بزنید و اگر مطالب گفته شده در این ویدیو براتون مفید بود با دوستاتون به اشتراک بذارید تا اونا هم این ویدیو رو ببینن. در انتها دو ویدیو بهتون پیشنهاد داده میشه، اگر دوست داشتید میتونید یکی از اونا رو انتخاب و تماشا کنید. روز روزگار بر شما خوش. خدا نگهدار.